دوستای عزیز سلام، حسیلا شمیستم، باز هم در حضور شما قرار دارم. امیدوارم جور سر حال باشین. در درس های قبلی شما با ماشین خیاطی بلدیت حاصل کردین و این درس ما درس آموزش خیاطی آموزش کوکاست و این درس مخصوص کسان است که تازه علاقمند آموزش هنر شدن و اصلا بلدیت ندارن، حتی دستشان با ماشین خیاطی نخورده و بنان مشوره ما به شما تازه واردی نیست که اول شروع کنین پرکتیس روی کاغذ. و این کاغذ که میبینین ما از کمپانی تیچ دی سو دانلود کردیم و اگر شما دسترسی با این وبسایت ندارین فقط کاغذ سفید بگیرین، خط کشی کنین، روش خط بکشین و شروع کنین. و پیش از اینکه ماشینتان تار اندازی کنین، بدون تار فقط این کاغذ میگیرین و روی این خطایی که رسم شده بسیار کوشش کنین که در داخل روی خط کوکایتان بدوزین و به این شکل این چند درز راست است. بعد از او درزهای مایل که میبینین، خطای مایل که میبینین روی این خطا، در این قسمت یک ذره توجه کنین که سرعت تان ایداره کمتر بسازین که بتانین به بسیار آرامی و آسانی کوکایتان در روی از این خطای مایل منظم بدازین. و در این قسمت که میبینین زمانی که در این نقطه میرسین سوزنتان پایان بیارین و دندانی ماشین بلند کنین و جهت کاغذتان تغییر بدین به این شکل. و همچنان در این قسمت در این خطای زیگزگ که میبینین بازم در این نقطه که میرسین سوزن پایین بیارین و کاغذتان جهتش تغییر بدین. خوب یک نیم ساعت در روی از این کاغذ ها کار کنین که این کار شما در روی کاغذ شما را آماده میسازه، شما را با ماشین، با سرعتش، با صدای ماشین بلد میسازه و احساس راحتی پیدا میکنین و بعد از او یک تو تک پارچه را میگیرین و ماشینتان را تاراندازی میکنین. اگر فراموش کنین که چی رقم ماشینتان را تاراندازی کنین فقط به ویدیو اولم مراجعه کنید و شما را آشنا میسازه به سیستم تاراندازی ماشین و پارچه را میگیرین، ماشین تاراندازی میکنین و شروع میکنین به درزای راست، چون درز راست اساس خیاطی را این درزای راست تشکیل دادن. بنان خب اول شروع که میکنین پارچه تانه فقط موازی به دندانی ماشین، یعنی درز اول تانه از موازی به ماشین شروع میکنین و فراموش نکنین که تکمه بازگشته در شروع درزتان و در ختم فشار بدین تا که درزتان محکم بیه به این شکل. و باز که درز دوم برابر به خط اول، برابر به درز اولتان شروع میکنین میدوزین به این شکل. خب با این پارچه را میبینین بمی موازی بمی خطا دیگه یک ده خط بدوزین و بعد از او پرکتیس که این خطایی را که میبینین در دو طرف دندانه این خطا کلش فاصله را سوزن تعیین میکنه و با اندازه که قاط درز مایتان است با اون اندازه اون پارچه تان در اون موازی به یک از این خطا قرار میتین و میدوزین. فرض مثال اگر درز مای شما 1.5 سانتی است فقط موازی به 1.5 سانتی پارچه تان قرار میتین و همیشه طرف از این خطا نگاهتون طرف خطا باشه، طرف سوزان یا دندانه سیل نکنین، فقط طرف از این خطا به صورت میتون خطان درزان راست منسقیم و مساوی شروع تا ختم مساوی می. خوب زمانی که میخواین یک قاط در قسمت قاط فرزند دامن یا قاط پیرانتان، اگر فرزند قاطتان 4 سانتی یا 5 سانتی، خب اگر اوتوش کنین با اندازه که قاط میکنین بهتر است و یکان پارچه است که میتونین فقط قاطش کنین موازی بین. فرض مثال اگر این خط 3 سانتی است ما در خط 3 سانتی قرار میتونم و به این شکل قاط خدا تا آخر
منظم. خب بمیش شما کوشش کنین که تا که میتونین پرکتیس کنین سر درزای راستتان، چون درد بسیار مهم است که درزایتان راست و منظم و مساوی باشه تا آخر. خب وقت یک ساعت یک 45 دقیقه پرکتیس کنین در روی پارچه، باز شروع کنین با یک پروژکت های یا پروژکت های خورده بگیرین. من اینجا یک خریطه گوچک در نظر دارم که بر شما یاد بدم چه رقم بدوزین. این خریطه است که میتونه تمام وسایل خیاطی تان در این جا بجای کنین. و پارچه را که در نظر دارم برتان بدوزیم. خب این پارچه را من پیش از چهار طرفش با سرجر سرچ کردیم، و اگر شما سرجر در اختیار ندارین میتونین از کوکای زیگزگ استفاده کنین و چهار طرفش زیگزگ کنین که کمک شما را میکنه از تارکشی اینه تارتان پارچیتان انتارایش جدا نمیشه. خب این قسمت بالای پارچه را که میبینین ما ایره قات کردیم. قات است که بر جای بندش است، جای بندش است که قات شده، و همچنان اینجا جایی است که یک سوراخ است که مسنجاق میزنم، جای سوراخ است که بند از جا تیر میشه. اینا شروع میکنیم در دخت از این. خب درز مای ما 1.5 سانتی است، من فقط پارچه ما برابر با 1.5 سانتی قرار میتم. و اینجا تکمه بازگشت فراموشتان نشه و این فاصله را اعلام میتم به خاطر از اینکه جای سوراخ است. و به این شکل تا آخر و این دهی قسمت که میایم ما خواهیم که جهت ما تغییر بتم به خاطر سوزن باز پایان میارم سوزن ماشینه و دندانه را بلند کردم، پس دندانه را در جایش میدارم و جهت پارچه ما تغییر دادم. خب باز آخرتم یعنی تکمه ریورس بازگشت فراموشتان نشه. و همچنان از ام اول کوشش کنین که خدا عادت بدین و تارایی که در تارای اضافی را در شروع باید در مرحله به مرحله قیچی کنین که این برتان بسیار آسان میشه برای اینکه هر قرار که خود از شروع به صفاکاری و به صفادوزی عادت بدین تا مؤخر می عادت میمانه و هر قرار که پاک ستره باشه اونم قدر کارتان بسیار بس منظم و درست پیش میره. خوبی جس سوراخ هست، جای سوراخ هست. پیش از اینکه من ایره قات کنم اول اینجا ای سوراخ محکم میکنم و میدازم همین. و با این خاطر این بازوی ماشین جدا میکنم که کمک میشه و مخصوصا در قات پاچه یا در قات آستین یا همیشه گوش کنین قسمت بازوی ماشین جدا کنین و کار بسیار با آسانی میتونین بدازین. و این شکل خواهد خب این حالا قسمتش خلاص شد. این حالا قاتش هم جایی که جایی بندش هست سیره میدوزیم. تقریبا کار خریطه ما خلاص شد. هنن روی راسته میکنیم.
و حالا بندشه میدوزیم. این بنده که میبینین خب بهتر است که بندش برازی تقریبا 3.5 سانتی است، قاطش میکنین از یک طرف، از دو طرف و از طرف بالا. اول از طرف بالا قاطش میکنین، یک قاط، دو قاط، سه قاط و در قاط چهارم به این شکل میدوزین. و اگر اوتو کنین خوب تر است، برای که زیادتر برتان آسان میشه و این یکان تکایی است که میتونین طبقات هم بسیار باسانی بدوزین به این شکل. ایره تصمیم دخته شد، این حالا تصمیم داخل خریطه میکنیم بنده که خب دوست عزیز، هی بود خریطه کوچک. این حالا میتون گره بزنین سرشم و میتونین هم وسایل خیدی تانا قیچی را، تواشیر، پن و یکان وسایل تانا میتونین در موبینش بانین و یعنی شروع کنین از این پروژه یکای خرد و ایسته ایسته با دختان از این پروژه خورد اینه پرکتستان بیشتر میشه بیشتر و بالاخره باز به پروژه کلانتر شروع کنین و به این شکل ایسته ایسته بیش برین. خوب امیدوارم از این درس خوشتون آمده باشه. تشکر از توجهتان، خداحافظ شما.